سلام دوستان، شب و روزتون بخیر. به کانال خودتون دکتر سلامت در یوتیوب خوش اومدید. امروز قصد دارم برای شما توضیح بدم که مصرف بیش از اندازه عسل چه خطراتی رو میتونه برای ما به دنبال داشته باشه. بسیاری عسل رو به عنوان یک شیرین کننده طبیعی قبول دارن، یک جایگزین مناسب برای شکر و شیرین کننده های شیمیایی بدون کالری. اما آیا می توان در خوردن این غذای طبیعی و خوشتم زیاده روی کرد و آیا به اندازه‌ای که فکر می کنیم برای ما خوب است؟ گاهی عسل چون طبیعی است در ذهن به صورت خودکار به عنوان قند در نظر گرفته نمی شود، اما زمانی که آن را می خورید به عنوان قند اضافه شده شناسایی می شود. خیلی ساده می توان در خوردن عسل زیاده روی کرد، مخصوصا زمانی که مستقیم به اسموتی، غلات و دیگر غذاها اضافه اش می کنید و از قبل آن را اندازه گیری نمی کنید. وقتی عسل را مستقیم از ظرف مورد استفاده قرار می دهید، کنترل مقدار وعده اش دشوار می شود. مصرف بالای عسل با افزایش وزن، ابتلا به دیابت نوع 2 و پوسیدگی دندان در ارتباط است. به علاوه مقدار بسیار زیادی فروکتوز در عسل وجود دارد. فروکتوز یکی از عوامل شناخته شده ایجاد گاز و نفخ است و اگر بیش از حد عسل بخورید ممکن است دچار مشکلات گوارشی شوید. این بدان معنا نیست که نباید دیگر عسل بخورید، زیرا عسل هم خواص خودش را دارد، از خوشتم کردن غذا گرفته تا درمان گلو درد. عسل خام و فیلتر نشده حاوی مقدار زیادی پروبیوتیک و آنتی اکسیدان است که مسلماً اینها را نمیتوانید در شکر معمولی پیدا کنید. تنها نکته‌ای که باید به آن توجه کرد دقت به میزان وعده و قندهای اضافه شده در طول روز است. توصیه می‌شود قند اضافه شده در یک روز کمتر از 10% برنامه غذایتان باشد. این شامل قند طبیعی موجود در میوه و شیر نمی‌شود. توصیه می شود قند اضافه شده را به 6 قاشق چایخوری یا کمتر محدود کنید. در هر وعده 1 قاشق غذاخوری یا کمتر عسل کافی است. 1 قاشق غذاخوری عسل 64 کالری دارد. شاید این مقدار زیاد به حساب نیاید، اما مقدار آن به بیش از 4 قاشق چایخوری شکر می رسد. دوباره می گوییم، لازم نیست این گونه فکر کنید که باید عسل را کامل کنار گذاشت، اما باید این را بدانید قند آن مانند هر قند دیگری است. عسل غذای سالمی است، اما حتی در چیزهای خوب هم نگه داشتن حد تعادل اهمیت دارد. ممنونم از این که ما رو همراهی کردید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما اون رو لایک کنید و اگر ما رو تا حالا دنبال نکردید با زدن دکمه سابسکرایب از این به بعد ما رو دنبال کنید.